این اثر موشک تام هوا ببینید چه اثری داره. صبح سالم رفته مدرسه، بعد 5 ماه شکلات پیش آوردن، خوش به حال مادرش که گمراه. آخه دق میکرد اگر تو زنده میمون 1 ساعت تو قبرم نمیدونم چیکار کنم. والله 5 ماه اینجام سخت ترین حالت شده. دست اومده، پا اومده، سر اومده، همه چیز اومده. پدرش شهید میشه میگه مال من اومدی تو قبر دست جمعی. آخه به مادر